به این یک ماه گفته شده شهرالله اشرف ازمنه است. پس چه می شود که این ماه میشه شهرالله؟ آیا روزه من و توست؟ بعیده. پس متضمن زمان رمضان چه شد؟ نزول قرآن صامد و امام صامد و عروج قرآن ناطق. قرآن آمد تا هر کسی که بخواهد عروج کند، به بالا رود. قرآن معدوه است، یعنی غذای آماده است. امم سابقه روزه برشون واجب نبوده. این عنایت خاصه بر ما، این دعوت خاص از ما. این جعل وجوب روزه بر ما یک تفضل، یک فضیلت